خب دوستان، امروز روز یکشنبه است. من وقت خیلی خوبی مناسب دیدم که براتون یه خاطره رو میخواستم تعریف بکنم که ببینیم که نقش حساب و کتاب در زمینه یک کسب و کار میتونه چقدر مهم باشه. من حدود 23 سال پیش، بله سال 1375 تقریبا 24 سال پیش، در یک شرکت کارخانه بزرگی بود که اونجا سیستم نصب میکردم. خودم مدیر مالی هم شده بودم و مجری حساب و کتابم بودیم. یک رئیس اونجا بود که خیلی آدم با حساب و کتاب و دقیقی بود. خلاصه این اونجا که ایشون یک رئیس خیلی فهمیده، شریف و بسیار بسیار مردمدار و با حساب و کتابی بود و منو مجبور کرده بود که بیام این حساب کتابا رو بتونم که یه جوری با همدیگه ربط بدم که اینها همه خروجی ها همدیگه رو توجیه بکنه. اصلا بحث اینتگریشن یا بحث سیستم یک پارچه رو من اونجا یاد گرفتم. یک جوونی اومد اونجا به وسیله یکی از این دوستایی که اهل کار بیمه اونجا رو انجام میداد، این جوون رو معرفی کرد. تقریبا 18-19 سالش بود و ایشون رو آوردن اونجا معرفی کردن برای کار و آقای رئیس هم اونجا گفتش که اشکال نداره، من ایشون رو حمایت میکنم که بیارین تو حسابداری. ما هم تو حسابداری آوردیم، یه سری چک گذاشتیم جلوش، گفتیم آقا بشین اینا رو وارد کن. دیدیم این چقدر دقیق همه رو بدون خطا داره انجام میده. دوباره یه کار دیگه بهش گفتیم، دیدیم اونم خیلی داره. بعد من دیدم ایشون بسیار بسیار آدم مستعدیه و هرچی یک بار که بهش میگیم با اینکه اصلا تجربه ای نداشت ولی قشنگ داره انجام میده. بعد با این رئیسمون صحبت کردم که آقا ایشونو چیکار کنیم، خیلی آدم باهوش و با استعدادیه. گفت بگاریدش کلاس حسابداری، خرجش من میدم. ما رفتیم میدون جام جم، خیابون جام جم نزدیک ونک اونورا، حسابرسی صنعتی، اونجا ایشونو ثبت نام کردیم حسابداری یک. ترم یک تموم شد، همه رو نمرات عالی گرفت و پولشو رئیس داد و عرض کنم که یه 100,000 تومان پاداش. خیلی عالی. گفت آقا بگارید دوباره اگه دوست داره ادامه بده. ما رفتیم حسابداری دو، هم سازمان مدیریت صنعتی بود، الان یادم افتاد. اونجا حسابداری دو هم گذاشتیم، اونم پاس کرد و با نمرات عالی. خلاصه به همین ترتیب چند تا دوره رو پولش رو ایشون داد و ایشون هم رفت پاس کرد و با موفقیت. بعد من که پروژم تموم شد سال 78 اینا دیگه همه چی رو حساب و کتاب و نظم و ترتیب بود دیگه، سیستمم به حالت تقریبا پایداری رسیده بود. ایشون رو که یک جوون تقریبا اون موقع 22 ساله بود، 1-2 ساله بود، کردنش رئیس امور مالی به جای ما. این گزارش های آخر ماه رو دقیق در می آوردن، نمیدونی چقدر قشنگ به اوضاع احوال کار مسلط شده بود. کار با برنامه رو خیلی خوب یاد گرفته بود، تشخیص حسابا رو خیلی خوب میداد و اونجا هم حجم گردش کار بالا بود دیگه. در روز ما یه دفترچه 100 برگی چک صادر میکردیم. شما حساب کنید 100 برگ چک در روز 50 میلیون، 20 میلیون، 100 میلیون، 2 میلیون، 10 میلیون، ببین چقدر عدد میشه. حالا 22 سال پیش داره. بعد دیگه ایشون یه وقت که ما اومدیم مسافرت ترکیه بودیم، یه وقت دیدیم موبایل ما زنگ میزنه. چی شده؟ گفت آقا این رئیس اون شرکت بود، در واقع من اسم نمیخوام بیارم. گفت آقا کجایی؟ همین الان پاشی بیا دفتر. گفتم آقا من اصلا ایران نیستم که اومدم اینجا ترکیه. گفت آقا من این حرف حالیم نمیشه، هر جوری شده خودتو برسون. گفتم والا بلیت من مال یه هفته دیگه. گفت آقا اینا رو ولش کن، الان میگم بیا پاش را بیفت. خلاصه ما کاستوزه رو جمع کردیم، 2 روزه برگشتیم اونجا و رفتیم دیدیم پلیس و نمیدونم فلان و همه جا رو پلم کردن و اصلا یه وضعیت امنیتی عجیب غریبی تو شرکت برقرار بود. چی شده چی نشده؟ گفتن که بله این دوستمون
اومده اختلاس کرده یه سری این چکایی که در واقع مال مشتریا بوده میدادن، چون تعدادش خیلی زیاد بود. من یادم یه صندوق توی بانک ملت چهارراه ولیعصر گرفته بودیم به این بزرگی. هر 2 روز یه بار من خودم مأمور بودم پاشم از میدون ونک برم اونجا. شما حساب کن 4000 تا چک، آخه مگه شوخیه؟ 4000 تا چک متوسط از 100,000 تومان 200,000 تومان بگیر تا 10-20 میلیون تومان. ببین چقدر پول و چقدر چک میشه. اینا رو به ترتیب ماه و عرض کنم شهرستانی و تهرانی اینا ما جدا کرده بودیم، کش انداخته بودیم، با یه نرس میچیده بودیم اون تو. لیستش هم که خب تو سیستم داشتیم دیگه. ایشون میرفته این چک‌ها رو میخوابونده به حساب شخصی خودشه چند تاشون. خلاصه اینا متوجه میشن و اینور و اونور ردیابی میکنن و اعترافگیری و ال و بل، میبینن که بله 300 میلیون تومان به پول اون موقع که پای حقوق اداره کار فکر میکنم بود نزدیک 150-60 هزار تومان. شما حساب کنید 300 میلیون تومان چند برابر حقوق یک کارگر بشه در ماه. ایشون اختلاف زده بود. بعد دیگه داستان خیلی جدی گرفته. حالا من با اوناش کار ندارم، این جمع‌بندی آخرش میخوام عرض میکنم. اتفاقا با خود برنامه چون سیستم قفل بود تو هم، چون انبارش با حسابداریش با خزانش با دریافت پرداختش با هم دیگه کاملا اینتگریتد و به هم یک پارچه بودن، معلوم شده بود. من میخوام نقش همینه بگیرم. خلاصه رفتیم و گفتیم خب آقا ما بخواد چیکار کنی آقای فلانی با این آقا هم در بازداشته. والا من میگم که رئیس تشکیلات میگه واج آقا، گفتش که من میگم که اینو ولش کن. گفت 300 میلیون فلان بیسار اینم برو بیا اینو گناهی نداره که. روزی که ایشونو آوردن اینجا یک آدم نجیب و شریف و سربزیری بود و این اومده بود برای یک معاش حلال اینجا و ایشون قابل اعتماد بود. من چون عرضه نداشتم حساب و کتابمو به موقع و درست چک بکنم، من اونو درست کردم. شما اگه میخواین کسی رو دستگیر کنید منو باید بگیرید نه اونو ولش کنید. این جمله خیلی برای من درس بزرگی شد که این چی داره میگه و اینها. همین کارم کردم. اگه 300 میلیون 260-70 میلیون تومنش رو قابل احیا بود، ماشین و خونه و زمین و اینا گرفته بود، اونا رو برگردوندن. ولی خب رو 30 میلیون تومنش رفت دیگه. شما حساب کن 200 ماه حقوق یک کارگر میشه 30 میلیون تومن و اونم اخیر پلیس گذشت و این آقا رو ولش کردند و پروندهش هم مختومه، شکایتشون هم پس گرفتند و گفت آقا درست هستی منو باید بگیری. حالا من از اون موقع به بعد که دیگه چندین بیزینس واسه خودم در واقع اجرا میکردم، اولین و مهمترین مسئله‌ای که خیلی روش تاکید میکنم همیشه برای خودم اینی که آقا حساب کتابتو درست باید در بیاری. نباید بگاری اگر اتفاقی این وسط میفته وقتی گندش در اومد متوجه بشی. خلاصه نقش حسابداری نقش خیلی عالی و مهمیه در اجرای بیزینس و امیدوارم که این خاطره برای شما هم یک تجربه که من داشتم براتون جالب بوده باشه و شما هم بتونید اهمیت حسابداری رو تو کسب و کارتون خودتون ارتباطش پیدا بکنید. ممنونم که به ویدیوی من توجه کردید. شاد باشید تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.